سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام در مورد دوربین گوشی ها براتون صحبت بکنم. امروز این مدلی که دست منه هواوی Y7A هست که تقریبا مال 4-5 سال پیشه. دوربین های گوشی های جدید یه سری امکانات جدید رو هم دارن که سامسونگ F23 FE رو هم تو ویدیوی بعدی بهتون توضیح میدم و اون چیزهایی که مواردی که و امکاناتی که بهش اضافه شده. در مورد ایزو، دیافراگم و سرعت شاتر هم براتون صحبت میکنم. توی ویدیوهای جداگانه‌ای هم در مورد عکاسی، مثلث نوردهی و غیره حتما توضیحات مفصل تری براتون ارائه خواهم داد و امیدوارم که سابسکرایب کنید من رو، لایک و کامنت هم یادتون نره، پیگیر باشید که من در ویدیوهای بعدی توضیحات بیشتری رو خدمتتون عرض کنم. خب من وارد دوربین این گوشی میشم. امروز میخوام فوتو، ویدئو و در قسمت مور، پرو، اسلو موشن، تایم لپس و HDR بهتون توضیحاتی بدم. از فوتو شروع میکنیم. ببینید یه دونه گزینه اینجا داره دست راست که من میتونم لنز هامو عوض بکنم با زوم کردن. ببینید رو حالت واید از 9 به بعد نگاه کنید، ببینید کیفیت چه تغییری میکنه. کیفیت بهتر شد. میخوام یه نکته بهتون بگم. از 9 به پایین، از 1 به پایین میره رو حالت واید. بهترین لنزی که توی دوربین ها استفاده میشه نورمال لنزه، یه محدوده ای که بین واید و تله قرار میگیره. واید خب بازتره دیگه و برای شما مثلا میگید زوم بک، مثلا زوم میخواید بکنید برگردید عقب تصویر بازتری بگیرید، از واید استفاده میکنید. من خودم از واید زیاد استفاده نمیکنم. مثلا اگر دوربین این لنز این گوشی 50 مگاپیکسل 48 مگاپیکسله، وایدش 12 مگاپیکسله، پس بیشترین کیفیت رو من روی نورمال لنز دارم، مگر اینکه مجبور بشید یا نوردهیتون انقدر عالی باشه، دکورتون، نوردهیتون، همه چی انقدر عالی باشه که مجبور بشید از واید استفاده کنید، زیاد خدشه‌ای به تصویرتون وارد نشه. توی ویدیو هم همینه ها. توی ویدیو هم شما سعی کنید از واید استفاده نکنید مگر اینکه مجبور بشید. اگر مجبور شدید نوردهیتون رو عالی کنید. این بالا چند تا گزینه داریم. اول اینو بهتون بگم، شما نورسنجی بخواید بکنید رو هر قسمت از این تصویر، مثلا من اول اینو بیارم رو حالت نرمال، بریم من این پایه دوربین رو ببینید روش میزنم، تصویر رو هم روشن‌تر میکنه هم فوکوس رو میندازه روی اون، روی پایه. اگه من اینجا که روی این مثلا اسباب بازی بزنم، تصویر تاریک‌تر میشه، فوکوس رو هم میندازه روی این گوله بندازم، فوکوس رو انداخت رو. دوباره ببینید یه جای تاریک‌تر من پیدا بکنم اینجا. ببینید نورسنجی و فوکوس با تاچ کردن شما روی هر قسمت از صفحه صورت میگیره. و حالا بریم این بالا از منوی تنظیمات، یه اسپکت ریشو داره که نسبت تصویر 4:3 1:1 فول اسکرین تنظیم کنید. من خودم رو 4:3 میگیرم. اودیو کنترل، گسچر کنترل و کپچر اسمایلز برای اینه که شما مثلا بخندید عکس بگیره، شات بزنه، یا با صدا یا با دست، که من اینا رو آف کردم چون معمولا با دست خودم شات میزنم یا روی صفحه میزنم. ویدیو ریزولوشن من روی 1080p میذارم و نسبت تصویر 16:9 که یوتیوب هم 16:9 فکر کنم. 720 هم داره اما کیفیت میاد پایین. من HD میگیرم دیگه، 1080p. البته اینا پروگرسیو میشه، اینترلیسش هم 1080 آی هم هستش که جدیدتر اینترلیس میشه. بعد فریم ریت روی 30 فریم یا 60 فریم داره که اینجا وایسید من اینو بذارم روی 1080، 60 فریم هم به من میده. اگر نیاز دارید به 60 فریم در ثانیه حتما روی 60 بذارید و اگر یه کار معمولی مثل همین 30 فریم کافیه. 30 فریم در ثانیه برای ویدیو است که میخواید ویدیو بگیرید و این FPS همون فریم پر سکند دیگه، میگه شما داری فیلم میگیری، تصویر میگیری، تو هر ثانیه 30 تا فریم برات بگیرم یا 60 تا. اگر 60 بذاری بعد نوردهیت هم بیشتر بکنی چون سرعت شاترت داره میره بالا دیگه. 60 تا تصویر داره در 1 ثانیه میگیره یا به صورت دیجیتالی داره جاروب میکنه روی سنسور تو. من روی 30 میذارم.
بعد اینجا یه دونه اسیستیو گرید و هوریزونتال لول داره که من جفتش رو آن کردم. روی تصویر ببینید این خطای عمودی و افقی اینها همون گرید ما هست که ما میتونیم توسط اینها مثلا سوژه رو کجا بذاریم، نقاط طلایی و نقاط فعال و نمیدونم نقاط قوت، همه اینا روی اینه. 6 تاییش هم داریم. یه موقع فیبوناچی هم بخواید بگیرید مثلا جاشو تشخیص بدید، باز این خطا کمکتون میکنه. این هوریزونتال لول هم این برای تراز کردنه. ببینید این اینجوری که میکنه از ترازی در میاد کم رنگ میشه. الان تو این حالت پررنگ شد یعنی ترازه. تایمرم که الان آفه، یعنی من دکمه شاتر رو میزنم میگیره درجا. رو 2 ثانیه بذاری 2 ثانیه طول میکشه. شاتری که میزنید 1 2 بعد میگیره. 5 ثانیه و 10 ثانیه هم همینطور بیشتر طول میکشه. معمولا کسانی که دستشون میلرزه یا میخوان کیفیت خیلی بالا باشه رو 2 بذارن، تو خود همین فشار دادن کلید یا لمس کردن یه لرزشی به گوشی میده دیگه و باعث افت کیفیت میشه. رو 2 بذارید وقتی که گرفتید 2 ثانیه بعد بگیره. خب اد واترمارک همون نوشته هاییه که مثلا گوشه تصویر میندازید، یه چیزی میخواد بنویسید اسم خودتون. من توی لایت روم واترمارکم می‌نویسم فوتو 2 تا نقطه امیر حیدری. این واترمارک منه. لوکیشن تگ که میگه که کجا گرفتید این عکس رو براتون ثبت میکنه. میوت هم که فکر کنم میوت میکنه، صدای ویدیو رو قطع میکنه، ضبط نمیکنه. بعد این گزینه هم هیچی. پایینیش میگه که روی مموری کارتت ضبط کنم عکس و فیلماتو یا روی حافظه گوشی. اگر اینو آن کنید روی مموری کارتتون، همون استی کارتتون ذخیره میکنه. اگر آفش کنید رو حافظه خود گوشی ذخیره میکنه. اگر یه موقع همه رو به هم ریختید و نمیدونستید چیکار کنید یا فرصتش رو نداشتید، ریستور دیفالت رو بزنید. همه ی تنظیمات رو برمیگردونه به تنظیمات کارخونه که یه تنظیمات نرمال و استاندارد هست. این بالا هم یه سری پریست به شما میده که مثلا با کدوم پریست ها عکس بگیرید. اینم برای فلش هاتونه. این حالت اتومات فلشه که نگاه میکنه، نورسنجی میکنه، اگر نیاز باشه فلش میزنه. اینو بزنید کلا فلش رو آف میکنه دیگه، حتی اگه نورم کم باشه فلش نمیزنه. اینو بزنید فلش رو آن میکنه. زمانی که دکمه رو میزنید فلش میزنه. اگر این یکی رو بزنید این کلا دیگه نور داره میتابه، نور آنه. خب قسمت بعد اینو بزنم رو اتو. این دوتا گزینه بالای دیگه هم یک AL زده که یه دایره دورشه و بغلش اینا برای آل لنزه، یعنی تمام لنزها دیگه کاربردهایی داره که اینجا الان برای من فعال نیست بخوام بهتون توضیح بدم. بریم رو قسمت ویدیو. ویدیو 2 تا نکته داره. یکی این بیوتی است که تو عکس هم هست. اگر یه موقع مثلا اسکی اون پوست طرفی که سوژه‌ای که میخواید ازش بگیرید یه ذره چاله چوله داره، لک داره، خال داره، اینا میتونید با این بیوتی یه ذره سافتش بکنید، مثل همون روتوش میمونه توی فتوشاپ. و یه چند تا نکته رو بهتون بگم. ببینید این بالایی‌ها رو بگم، این فلشه که دوباره میتونه کلا نور بتابونه یا نه آفش بکنید. این هم یه سری پریست به شما میده که میخواید فیلم برداری بکنید با این پریست ها استفاده بکنید، بستگی به سلیقه شما و کاربردتون داره. من بزنمش روی نان، یعنی بدون هیچ پریستی. این که همون استفاده از لنزهای مختلف و زوم و زوم بکه. ببینید اگر یه سوژه‌ای، من 2 تا سوژه دارم اینجا، یه دونه تو عمق تصویر دارم، یک به قولی بک‌گراند، یه دونه تو فورگرانده. من اگر روی این فوکوس کنم، این روی این فوکوس الان از واید در بیارم روی این حالت بذارم که به کیفیت بهتره، روی این فوکوسه، این بیاد از اینجا رد بشه. ببین فوکوس پشت سری ریخ به هم، سری خودش دوباره تصحیح کرد. اگر بخوام اینو ثابتش بکنم یه دونه روی این میزنم رو لیوانه یا گلدونه، چند ثانیه نگه میدارم دستمو. ببینید فوکوس اکسپوژر اند فوکس آر لاکد، الان لاک شد روی. حالا ببینید اینو تغییر میدم، این راه میره به هیچ عنوان دیگه فوکوس و اکسپوژر هم تغییر نکرد. با این طریق میتونید شما لاکش کنید. خب تنظیماتش هم که گفتم همه رو، چیز خاصی نداره. بریم سراغ مور. اینجا مهمترین بخش هر دوربینه. پرو که بزنید این برای عکس برداریه. این 48 مگاپیکسل گوشی من، این زدم روش که فعال بشه و بالاترین کیفیت رو به من بده.
ببینید ایزو، سرعت شاتر، ایوی، اتوفوکوس، وایت بالانس همه رو به من داد. از ام شروع میکنم. ام ببینید 3 تا حالت به من میده. اینها برای نورسنجیامونه که میگه یه نقطه نورسنجی کن، یه ذره بیشتر از یه نقطه، یا کل یه محوطه رو نورسنجی کن. ایزو، ببینید ایزو از حالت اتومات وقتی روی A بزنید اتومات میشه، آبی میشه، برش دارید این دایره از اتومات خارجش کردن. ایزو چیه؟ شما زمانی که میخواید عکس و فیلم بگیرید یه گزینه‌ای داریم به نام ISO یا ایزو که میاد یه سری پیکسلا رو برای شما روشن میکنه توی تصویر و اینها به صورت دیجیتال داره انجام میشه. یعنی یه سری LED شاید مثلا روشن میشه، نور میده. یه جاهایی که مثلا نورمون کمه یا میخوایم مثلا یه ذره روشن‌تر باشه تصویر، ما مجبوریم 200 تا 250 تا 300 تا 1000 تا حتی ایزو بدیم. بستگی به روز و شب و مقدار نوردهی داره. هر چی ایزو رو بیشتر بکنی یعنی که به صورت مصنوعی داری نور میدی دیگه، از طریق خود گوشیت، از طریق دوربینت داری نور میدی، پس کیفیتت کم میشه. یه جاهایی هم بیش از حد بدی اصلا نویز میفته، قشنگ دندونای ریز سفید مشخص میشه تو تصویر. پس تو مقدار ایزو خیلی احتیاط کنید. از 50 داره تا 3200. ببینید قشنگ اینجا، از اینجا ببین، از تقریبا از 800 به قبل دیگه اون دندون ریزا رو نزد. پس سعی کنید ایزوتون رو تا جای ممکن کم بگیرید، مگر اینکه مجبور بشید عددش رو ببرید بالا. یه سرعت شاتر داریم S که از حالت اتومات من برش میدارم. این ناحیه پرو کاملا دستی شما میتونید همیشه رو تنظیم بکنید. ببینید از 1/4000 سرعت شاتر داریم تا 30 ثانیه. یعنی من الان یه دونه شاتر بزنم 30 ثانیه طول میکشه تا، یعنی دهانه باز میشه بعد 30 ثانیه بسته میشه. یعنی انقدر نوردهی زیادی رو به سنسور داریم. و تو نوردهی‌های بالا شما باید سعی کنید که سوژه و گوشیتون ثابت باشه، مگر عکس‌های خاص باشه، بخواید مثلا عکس ماشین‌هایی که رد میشن و حالت یه حاله روح مانند بگیرید، یا کار دیگه تکنیکایی که هست توی عکاسی. سرعت شاتر هر چی میره بالاتر، یعنی مثلا من اینجا بیارم روی 1/400 ثانیه سرعت شاتر، اینجا خیلی رفت بالا، میبینید تاریک تر میشه. پس نوردهی رو باید بیشتر بکنید، چون توی سرعت خیلی بالا یا آن باز میکنه میبنده و یه نوردهی ضعیفی سری میره و میاد. اینا ببین هر چی سوژه متحرک تر باشه و شما بخواید عکس فریزتر و خوشگلتری بگیرید، مجبورید سرعت شاتر رو ببرید بالا. حالا اینا رو تو دورهای عکاسی، مثلث نوردهی و سرعت شاتر ایزو، همه اینا رو میگم، دیافراگم. اما اینجا فقط دارم میگم که کی به کیه، چی به چیه. پس اینجا هم سرعت شاتر میتونید تنظیم کنیم که فعلا روی حالت اتومات میذاریم. این ایوی میزان نوردهیه. حالا میخواید مثلا یه نوره نرمال روی 0 باید باشه، شما مثلا میخواید -2 بکنید، مثلا روی سری کارهای خاص و اینا. این حالا الان جای بحث نیست، خیلی کاربردیه. اینجا هم که اتوفوکوسامونه که S و C و MF داره. این S و C، AFS و AFC این که برای سنتره، اینم فکر کنم برای یه دونه سوژه بود، فوکوس رو روی یه دونه سوژه میذاره، یه همچین چیز بود، الان یادم نیست دقیق. اما پرکاربردترینشون این MF یعنی منوال فوکوسه. الان ببینید 2 تا سوژه رو من اینجا میذارم، یه دونه تو عمق تصویر اینه، اینم یه دونه جلوه. من الان ببینید جفتشون فلو شدن، اینو اینجوری میارم این طرف. الان ببینید گلدونه فوکس شد، اسبه هنوز فلوه. حالا اسبه و گلدونه جفتشون تقریبا فوکوسن. حالا بک‌گراند که گلدونه است فلو شد، اسبه فوکوس شد. میبینید با تغییر دادن اینها شما میتونید بک رو مثلا فلو کنید یا جلو رو فلو کنید. خیلی کاربردیه. یه دونم اتو وایت، یه دونم وایت بالانس داریم، WB میشه وایت بالانس. وایت بالانس این AWB میشه اتو وایت بالانس، یعنی خودش به صورت دیجیتال تشخیص بده و به اون الگوریتمایی که داره الان رنگ و سردی و گرمی نور و اینا چی باشه. اگر این گزینه رو بزنید، یعنی یه جایی که ابریه، مثلا بیرونید ابریه، این حالت رو میزنید.
این مهتابیه، مثلا توی جایی هستید که نور مهتابی داره میتابه. اینجا نور لامپ‌های تنگستنی قدیمی که مثلا نوراشون اکثرا زرد بوده. این زیر نور آفتابه این گزینه، و این گزینه دقیقاً کاستمشه که از 2800 کلوین تا 7000 کلوین شما دمای رنگ رو میتونید به صورت دستی تنظیم کنید و به اون چیزی که میخواید برسید. خب برگردیم بریم قسمت اسلو موشن. اسلو موشن ببینید اینجا تو این دوربین ها 4x 16x بین اینها میتونید تنظیم بکنید، اما تو دوربین های جدید دیگه اینطوری نیست. اسلو موشن رو با سرعت فریم ریت به شما میده. ببینید 4 یعنی 120 فریم. ما سرعت پخشمون به صورت نرمال 30 فریمه دیگه، تلویزیون ایران هم 30 فریمه. حالا شما حساب کن 4x، ببینید اینجا زد 120 فریم پر سکند. 4x یعنی که با سرعت 120 فریم بر ثانیه تصویر میگیره، شات میزنه مثلا، بعد همینا رو با سرعت 30 تا پخش میکنه. 120 رو تبدیل میکنه به 30، پس سرعت 4 برابر آهسته میشه. حالا اگر روی 16 بذارید یعنی 480 فریم پر سکند داره تصویر رو میگیره، اما با سرعت 30 تا داره پخش میکنه، پس 16 برابر اسلو میشه. یه سری دوربین های جدید من دیدم که اصلا تا 1000 فریم هم داره، یعنی یه چیز اصلا عجیب غریبی که حالا نمیدونم کاربردش چیه، کاربرد خاص داره دیگه. اسلو موشن هم که بهتون توضیح دادم مثلا چیه. تایم لپس، شما فکر کنید که یه جا رو مثلا یه کارگاه یه خونه ای رو میخواید یه سری تجهیزات نصب کنید، بکنید، یه کاری بکنید، بنایی کنن مثلا یا هر چیز دیگه، این رو یه جا ثابت میذارید، بعد تعریف میکنید که هر 1 ثانیه، هر 5 ثانیه، هر 10 ثانیه یه دونه شات بزن، یه دونه عکس بگیر. البته توی اینها تنظیماتش تو این نداره، نمیگه که هر چند ثانیه بگیر، اما تو دوربین های جدید دقیقاً داره، میگه که هر 1 ثانیه یه دونه بگیر، هر 10 ثانیه بگیر. فقط ضرب و تقسیمش رو به شما بگم. ببینید ما میخوایم با سرعت 30 تا پخش کنیم دیگه. من میگم هر 6 ثانیه یه دونه بگیر. توی هر دقیقه پس میشه چند تا؟ میشه 10 تا دونه. هر 6 ثانیه یه دونه، هر 1 دقیقه 60 دیگه، میشه 6 تا. حالا خود ساعت 60 تا 1 دقیقه است دیگه. این 6 رو ضرب در 60 میکنیم میشه 360. حالا 10 ساعته، ضرب در 10 هم میکنیم میشه 3600 تا فریم برای ما میگیره. حالا این 3600 تقسیم بر 30 فریم بر ثانیه میشه 120 تا فریم، 120 ثانیه ببخشید. یعنی ما 10 ساعت رو که گفتیم هر 6 ثانیه یه دونه عکس بگیر، تایم لپس گرفتیم، تو 2 دقیقه برای ما پخش میکنه. 10 ساعت رو تو 2 دقیقه برای ما پخش میکنه. اینم ضرب و تقسیمش که بلد باشید. اگر خواستید مثلا حالا دقیقه‌شو بیشتر کنید کمتر کنید، با این روش این فرمولشه. خب مور HDR دیگه آخرین گزینه که الان بهتون توضیح میدم. شما یه موقع میخواید عکاسی تبلیغاتی بکنید، طلا جواهرات یا هر چیز دیگه، یا یه عکس خیلی با کیفیت میخواید با فوکوس های مختلف رو جاهای مختلف سوژه یا نوردهی های مختلف جاهای مختلف سوژه. چند تا شرط داره. 1 سوژه به هیچ عنوان نباید متحرک باشه، باید ثابت باشه. 2 کادرتون به هیچ عنوان نباید به هم بخوره. 3 خود دوربینتون هم باید ثابت باشه. یعنی من اینو میذارم اینجا، اینم میذارم اینجا، رو پایه حتما، به هیچ عنوان نباید بلرزه یا تکون بخوره. بعد 5 تا 10 تا 15 تا 20 تا عکس میخوام بگیرم با فوکوس های مختلف. ببینید فوکوس های مختلف از جاهای مختلف این اسب. دور تا دور اینو فوکوس میکنم، یه دونه عکس میندازم. دوباره این ورش رو فوکوس میکنم، یه عکس میندازم. بعد این عکس‌ها رو همه رو توی فتوشاپ میندازیم رو هم، یه عکس خوشگل با کیفیت در میاد. یا مثلا یه جایی هست، یه جایی این اسب تاریکه، یه جایش روشنه، تو نوردهی‌های مختلف 4-5 تا عکس از این میگیریم. مثلا این گردنش الان تاریک‌تره، یه جای اینجا نوردهی میکنه، یه جای اینجا، مثلا هی عکس میگیرم. عکس‌ها اینا رو مجموعش رو میندازم توی فتوشاپ و میشه HDR اصطلاحاً. خب امیدوارم که خوشتون اومده باشه. سابسکرایب، کامنت، لایک یادتون نره. من امیر حیدری هستم. ویدیوهای بعدی من رو هم پیگیر باشید
قراره یه آموزش عکاسی مفصل هم برای شما با توضیحات کامل قرار بدم. خدا نگهدار.